مذرت تعظیم خلق و انگشت نمای شدن تن قفس شکل است تن شد خاور جان در فریب داخلان و خاور جان اینش گوید من شوم همراز تو وانش گوید نیمنم انباز تو اینش گوید نیست چون تو در وجود در جمال و فضل و در احسان و جود آنش گوید هر دو عالم آن توست جمله جانها من طفیل جان توست او چو بیند خلق را سرمست خیش از تکبر می رود از دست خیش او نداند که هزاران را چو او دیو افکنده است اندر آب جو لطف و سالوس جهان خوش لقمه ایست کمترش خور کمترش خور کان پرآتش لقمه ایست آتشش پنهان و ذوقش آشکار دود او ظاهر شود پایان کار تو مگو آن مت را من کی خورم از طمع میگوید و پی میبرم مادهت گر هجو گوید برملا روزها سوزد دلت زان سوزها گرچه دانی کو زهرمان گفت آن کان طمع که داشت از تو شد زیان آن اثر میماندت در اندرون در مدیح این حالتت هست آزمون آن اثر هم روزها باقی بود مایه کبر و خدا جان شود لیک ننماید چو شیرین است مت بد نماید زان که تلخ افتاد قط همچو مطبوخ از صحب به کان را خوری تا به دیری شورش و رنج اندری ورخوری حلوا بود ذوقش دمی این اثر چون آن نمی پاید همی چون نمی پاید همی پاید نهان هر زدی را تو به زد او بدان چون شکر پاید نهان تأثیر او بعد هینی دومل آورد نیش جو نفس از بس مدها فرعون شد کن ذلیل و نفس هونا لاب تسد تا توانی بنده شو سلطان مباش زخم کش چون گوی شو چوگان مباش ورنه چون لطفت نماند وین جمال از تو آید آن حریفان را ملال آن جماعت کت همی دادن ریو چون ببینندت بگویندت که دیو جمله گویندت چو بینندت به در مرده ای از گور خود برکرد سر همچو امرت که خدا نامش کنند تا بدین سالوس در دامش کنند چون که در بدنامی آمد ریش او دیو را ننگ آوید از تفتیش او دیو سوی آدمی شد بهر شر سوی تو ناوید که از دیوی بتر تا تو بودی آدمی دیو از پیت می دوید و می ششانید او میت چون شدی در خوی دیوی استوار می گریزد از تو دیو نابکار آن که اندر دامنت آویخت او چون چنین گشتی ز تو بگریخت او